به نام خدا، بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه ها رسیدیم به قسمت آخر از فصل ششم، قسمت دهم و ما در واقع در این قسمت، در این بخش از فصل خودمون، در آخرین قسمت فصل ششم هستیم. موضوع فصل ششم جمع‌بندی تمامی قسمت هایی که از اول این فصل با هم دیگه داشتیم. پس موضوع این جلسه جمع‌بندی فصل ششم. در واقع ما تو این فصل 4 مدل شرکت رو با هم دیگه از نظر ساختار و از نظر کدینگ حسابداری بررسی کردیم. شرکت های خدماتی، بازرگانی، تولیدی و پیمانکاری. میخوام یه جمع‌بندی فقط برم که مطمئن بشم اون مواردی که دوست داشتم به شما انتقال داده بشه رو انتقال داده باشم و شما اون مواردی که واقعا باید بدونید رو تونسته باشید در واقع مفهومش رو متوجه بشین و نتیجه بهتری بگیرید. خلاصش رو بخوام بگم، شرکت‌های خدماتی شرکت‌هایی بودن که کالای ملموس ارائه نمیدادن و هممون میدونیم چه مدل شرکت خدماتی هستن. اینم مدل ساختارشون بود که با هم دیگه دیدیم. واحدهایی هم که داشتن: واحد خزانه، واحد فروش، واحد حقوق دستمزد، دارایی ثابت، واحد هزینه، اینا بود. شرکت‌های بازرگانی هم یه ساختار این مدلی داشتن: واحد خزانه داشتن، فروش داشتن، حقوق دستمزد، دارایی ثابت، هزینه و انبار. شرکت‌های تولیدی ساختاری به این شکل داشتن: واحد خزانه، فروش، حقوق دستمزد، دارایی ثابت، هزینه و انبار و تولید. و شرکت‌های پیمانکاری، حالا اینا هم یه ذره متنوعن ولی باز خیلی کلی بخوایم بهش نگاه کنیم: واحد خزانه داشتن، فروش داشتن، حقوق دستمزد، دارایی ثابت، هزینه و انبار میتونن داشته باشن. و این خلاصه‌ای بود از ساختارهای شرکت‌هایی که تا الان داشتیم. بچه‌ها یه حالت مقایسه‌ای اگه این 4 تا شرکت رو با هم دیگه ببینیم: شرکت‌های خدماتی میشد این واحدها، شرکت‌های بازرگانی غالباً این مدل واحد، شرکت‌های تولیدی این مدل واحد و پیمانکاری ها هم این شکلی بودن. ببینید بچه‌ها، رویه حسابداری که در شرکت‌ها استفاده میشه مثلا اینجوری نیست که خزانه شرکت‌های خدماتی با بازرگانی تفاوت داشته باشه با تولیدی. نه، خزانه یه مدل، اسناد خزانه یه مدلن. میخوام ذهنتون رو یه ذره بازتر بکنم. شاید یه جا بشنوید حسابداری پیمانکاری، یه جا حسابداری تولیدی، بگید وای هر کدوم مثلا رویه عجیب غریب خاص خودشونو دارن. نه، شما به عنوان یه حسابدار وقتی رویدادهای مالی بخش خزانه، یعنی بخش وجوه دریافتنی و پرداختنی رو بشناسید، میتونید تو هر کدوم از این شرکت‌ها استخدام بشید، ثبت‌ها رو انجام بدین، تجزیه و تحلیل بکنید و هیچ تفاوتی ندارن. بخش فروششون هم تقریبا هیچ تفاوتی نداره. این که میگم تقریبا یه سری خب تفاوت‌های جزئی داره قطعاً. بخش فروش شرکت‌های مثلا خدماتی با بازرگانی رویه‌اش یه ذره فرق داره، چون ما انبار داریم اینجا نداریم و انبار و فروش یه جورایی به هم وصلن، دنبال میکنن همدیگه رو. بخش پیمانکاری هم فروشش ممکنه متفاوت باشه چون با عقد قرارداد اتفاق میفته. ولی شما خب تو فروش نمیتونم بگم اگه فروشو بلد باشید تو 4 تا شرکت، ولی بالاخره در اون کلیتش یکیه، اینجوری بگم. حقوق دستمزد کاملا یکیه، دارایی ثابت کاملا یکیه، ثبت هزینه ها کاملا یکیه، انبار کاملا یکیه. تولید میتونه متفاوت باشه. ما تو پیمانکاری بهای تمام شده پروژه‌مون رو یه مدل به دست میاریم، تو تولید محصولات هم بهای تمام شده رو یه مدل، یعنی حوزه هاشون با هم فرق داره. فروش و تولید یه جورایی فرق دارن شرکت ها، ولی بقیه واحدها یکسانن. و مثلا دوره‌های حسابداری که برگزار میشه و میاد شرکت خدماتی رو توضیح میده، بازرگانی رو توضیح میده یا تولیدی رو توضیح میده، یه جورایی شما مثلا اگه شرکت تولیدی رو برید و البته بسته به دوره هم داره ها، مثلا ما خودمون دوره پیشرفته تولید در آینده خواهیم داشت، بازرگانی خواهیم داشت، خدماتی خواهیم داشت، پیمانکاری هم همچنین. ولی میخوام اینو بگم مثلا شما اگه دوره شرکت‌های تولیدی رو ببینین، چون تو دل خودش بازرگانی هم داره، یه جورایی نسبت به دیدن بازرگانی بی‌نیاز میشین. چه کسایی میرن دنبال مثلا دوره بازرگانی؟ اونه که دیگه هدفشون کاملا شرکت بازرگانی، نمیخوان وقتشون رو بذارن پای یه دوره‌ای که تولیدم درس میده و طولانی تره. ولی
کلی بخوام بهش نگاه کنیم میبینید که ساختار شرکت‌ها یه همچین مدل واحدهایی داره. در واقع مثلا این مدل‌ها، این واحدها تقریبا تو همه شرکت‌ها هستن و این واحدها میتونن اختلاف بین شرکت‌ها باشن. بچه‌ها ما در ادامه دوره حسابداری مقدماتی، همین دوره‌ای که الان دارید تماشا می‌کنین، در فصل‌های آینده یه مسیر خاصی رو پیش روی خودمون داریم. من هدفم در واقع از ضبط فصل 6 که اومدیم کدینگ و ساختار رو بررسی کردیم، روشن کردن این مسیر برای شما بود، بیشتر باز کردن ذهن شما از شرکت‌ها، از فعالیت‌ها، ساختارهایی که دارن و تقریبا میشه گفت از فصل آینده اون فعالیت عملیاتی ما دیگه رسما کار خودش رو شروع میکنه و ما، یعنی من فصل آینده رو با معرفی یک نرم افزار حسابداری به شما شروع میکنم و در فصل‌های بعدیش هم میام انواع حسابداری رو با هم بررسی میکنیم. در واقع مسیری که پیش رو داریم میشه یه همچین شکلی. فصل 6 که در این جلسه به پایان میرسه، فصل 7 رو با آشنایی با یک نرم افزار حسابداری شروع میکنیم. فصل 8 رو میایم حسابداری خزانه رو با هم بررسی میکنیم. فصل 9 حسابداری انبار، فصل 10 حسابداری هزینه، فصل 11 حسابداری فروش، فصل 12 حسابداری حقوق دستمزد، فصل 13 هم صورت‌های مالی دیگه حسابداری خاصی نیست. میام صورت‌های اساسی مالی رو با هم دیگه بررسی میکنیم و فصل آخر این دوره میشه فصل مشاوره‌ای که شما یه جورایی بعد از این دوره بازم اگر نیاز داشتید که اطلاعات بیشتری رو به صورت تخصصی از حسابداری یاد بگیرین، بتونید مسیر خودتون رو در ادامه پیدا کنید. در ادامه دوره مقدماتی هم ما مسیر دیگه‌ای داریم تحت عنوان دوره‌های پیشرفته حسابداری مجموعه حساب تویوب. من یه معرفی مختصری نسبت به دوره‌های پیشرفته میخوام برای شما داشته باشم. اگه این معرفی رو ببینید حتما به دردتون میخوره در مسیر پیشرفتتون و در ادامه تماشای این دوره حتما براتون کاربردیه. در واقع ما یه سری دوره ها داریم تو سایت حساب تویوب به اسم دوره‌های پیشرفته. من اگه بخواید شما وارد سایت حساب تویوب بشین، کافیه که تو گوگل برید، به فارسی بنویسید حساب تویوب. اینو که سرچ بکنین گوگل شما رو به خود حساب تویوب میبره. روی حساب تویوب که کلیک بکنین وبسایت براتون باز میشه. شما برید بالای سایت قسمت دوره‌های آموزشی، برید تو بخش دوره‌های پیشرفته. اینجا رو ببینید، این پیشرفته رو. اینجا یه بخشی داریم دوره آموزش حسابداری پیشرفته. حالا شاید اون موقعی که شما میاید کلی دوره دیگه هم اینجا اضافه شده باشه، مثلا دوره آموزش اکسل، مالیات. حالا ما فعلا با حسابداری کار داریم. رو حسابداری که بیاید ببینید اینجا ما 10 تا دوره پیشرفته هم داریم. حسابداری خدماتی، بازرگانی، تولیدی، پیمانکاری، بازرگانی خارجی، حقوق دستمزد، دارایی ثابت. ما حقوق دستمزد رو تو مقدماتی هم داشتیم ولی خب خیلی کاملترش با سناریوهای کاملتر، رویدادهای بیشتر، تمرینات بیشتر، جزئیات بیشتر توی دوره پیشرفته دیگه ارائه شده. اگه رو خود این بخشم کلیک کنم، ببینید این بخش کلیک میکنم، اینجا ما دوره های پیشرفتمون به این شکل قابل مشاهده هستش و یه همچین شکل و شمایلی دارن. رو هر کدوم که بزنید شما وارد اون دوره میشید. الان خب مثلا نوشته خرید به زودی، چون فعلا تو مرحله تهیه سناریو و ضبطن. پس ما در ادامه مسیر یادگیری حسابداریمون در حساب تویوب دوره‌های پیشرفته حسابداری رو خواهیم داشت. یه نکته خیلی کلی هم بخوام بگم، حساب تویوب کلاً هدفش اینه که بیاد ویدیوهایی براتون بسازه، چه در حوزه حسابداری، چه در حوزه اکسل، مالیات، بیمه، حسابرسی، نرم افزارهای حسابداری که حالا در آینده احتمالاً اضافه میشه. هدف ما به شخصه اینه که بیایم مهارت‌های مورد نیاز یک حسابدار رو، دوره‌های مورد نظرش رو براتون تهیه کنیم، دوره‌های با کیفیتی که شما بتونین تماشا کنین. یه بخش زیادش مثل دوره حسابداری مقدماتی رایگان باشه براتون که بتونید اول اصلا لمس بکنید اون حوزه علمی رو، ببینید که به حسابداری علاقه دارید یا نه، بدون که مبلغی پرداخت بکنید وارد یه حوزه بشین. بعد از اون اگه دیدید خوشتون اومد و میخواین خیلی تخصصی تر برین جلو، بیایید سمت دوره‌های پیشرفته. یعنی این فرصت رو برای شما فراهم کردیم که
در ابتدا بدون هزینه وارد دوره حسابداری. متشکرم از اینکه این ویدیو رو تا آخر تماشا کردین. این جلسه پایان فصل 6 بود. جلسه بعدی وارد فصل 7 میشیم. دوست داشتید ویدیوهای بیشتری از اون تماشا بکنین، لطفاً ما رو در یوتیوب سابسکرایب کنین و جلسه بعدی رو میتونید با ما همراه باشید بر ادامه دوره حسابداری مقدماتی. تا ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.